خاک بر سرتون برای این درس خوندنتون. What's going on guys، چطورید بچه ها؟ فرشاد سالنت هستم، خوش اومدید به یه ویدیوی دیگه. و باز هم به اصرار و درخواست شما سوتیای کلاس آنلاین پارت 13 یه سری وایس جدید برام فرستادن. مرسی از پیج میمود.ir که همیشه برای من قبل از اینکه وایس ها همه جا شیر بشه و شما دیده باشید برای من جدید به روز میفرسته. و یه سریاش هم یه سری بچه‌ها برام فرستادن توی اینستاگرام، حالا تلگرام، اینور اونور. دمشون گرم، امیدوارم که کلی حال کنید با این ویدیو، کلی لذت ببرید. یادتون نره که این ویدیو رو همین الان لایک کنید، چنل رو سابسکرایب کنید، زنگوله بغلش یادتون نره، اینستای منم این بالا میاد، چیزی نمونده تا 400,000 تایی شدن، اون فقط 890,000 مونده. یادتون نره، عاشقتونم. بذارید بریم سراغ این سوتیا. Let's go. اون شب تا صبح بیشتر کاورها و دانسینگ های تهران را آتش زدیم. در همون ایام پیروزی انقلاب شاهد بودم که شاه رو خیلی تغییر کرده، نمازش اول وقت در مسجد میخوند، رفقاشم تغییر کرده بود. خب آقای رفقاشم تغییر کرده بود. قاسم کیه؟ قاسم کیه ببینم؟ قاسم هارمنم، بابا نرجا کردم ترکی برای چیز آدم دوباره ترکی بیر میره هارمنم، آره. بابا نرده چارشافه. اول بگونیم که خودتو معرفی کنم. قاسم خودتو معرفی کنم ببینیم کی هستی. اگه معرفی نکنی سریع الان حذفت میکنم. سریع خودتو معرفی کن تا حذفت نکردم. خودتو ببینم حذفت کنم بگیر جان تو کلاسم دیگه بردم. نمیتونی دیگه هیچ موقع لایک بگیر. سریع خودتو معرفی کن. آقا این هارمانه ما دیگه گفتم با موزیکای ایرانی برید این کار رو انجام بدید و در حد یه شوخی کوتاه که معلماتون هم اذیت نشن. برو بریم بعدی. آخریش هم چیه؟ اووروی یعنی خم شو به دور شو. پس یه باید up, down, on, off, in, out, back, side, over, away. بلند شو بشین، چشات رو ببند و باز کن، این ان اوت، زبون رو داخل دهن باشه بعد بیار بیرون. با چه ربطی به زبون داره این ان اوت؟ با کف دست بزن به باسن. یعنی چی؟ بزن کنار کمر بعدم اوبره به، یعنی خم شو و دور شو. بعدش خم شو و دور شو، یه دونه بزن به باسن، خم شو و دور شو. این هشت حرکت رو اگه انجام بدی شما افعال جدا شدنی رو راحت تشخیص میدی. راحت تشخیص میدی. برو بریم بعد. وای خورد زمین؟ گندت بخوره به حق. سپایه دوربینش بود فکر کنم. آه خیلی خوب بود. برو بریم بعدی. بزرگتره از ضلع روبرو به زاویه کوچکتر بزرگتر شده. ضلع روبرو به زاویه بزرگتر بزرگتر است از ضلع روبرو به زاویه کوچکتر. این میشه حکم، یعنی اینو من باید ثابت کنم، اینو نشون بدم. خب ضلع روبرو به زاویه بزرگتر یعنی کی؟ یعنی آسی زاویه سی کیه؟ آبیه. پس حکم سوال میشه چی؟ آسی بزرگتر است از آبی. بزرگتر چیه؟ اینو من باید ثابت کنم، اینو نشون بدم. خب ضلع روبرو بر شده، ضلع روبرو به زاویه بزرگتر بروزورتر است از ضلع روبرو به زاویه بزرگتر بروزتر شده. اگه راستشو بخواید روبرو به زاویه بزرگتر بروزورتر است از بروزور ضلع روبرو به زاویه کوچکتر. این شما یعنی اینو من باید ثابت کنم. آی خدا، بریم بعدی. موشکی دشمن که توسط صدام لعنت شده، خدا لعنتش بکنه. اوه چه واقعی، صدام لعنت شده، خدا الهی لعنتش بکنه. دام لعنت شده، خدا لعنتش بکنه. آی خدا، معلم عصبانی. حالا تیچر دوباره سوال میپرسه. How about Friday morning student؟ جواب میده I stay at home and relax. وای مگه میشه؟ تو معلم قبلی چی میگفت؟ باک بوکو میگفت باک.
یه بار دیگه گوش بدیم. فرایدی مورنینگ استودنت جواب میده I stay at home and relax. And relax. Why? بهش کنده بشه. حالا معلم دوباره میپرسه، تیچر میپرسه You know شیوا is not. وای ببینید بچه درست نمیشه، نمیشه این وایس ها صرفا جهت فانه و اصلا قصد مسخره کردنه کسی رو نداریم. شوخیه به عنوان سوتی. خب امیدوارم که ایشون یه شاگرد باشن که دارن درس جواب میدن و استاد به نو نگه کنو. اون کی خونده نمیشه؟ مثلا نایف رو شما میگید کنایف، مثلا آنون رو میگین آنکنون. بوت لم دوباره میپرسه، تیچر میپرسه you know شیوا is not very good at English. Can you help her? امیدوارم که شما شاگرد بوده باشی و استاد نبوده باشی. برو بریم بعدی. چند بار تاکید کردم که تو گروه ها نباشین، تو یه گروه برای خودتون تشکیل میدید و دنبال سوال ها هستید. دوباره تقلب، صفر میدم به ولای علی. اوه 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 اوکی، مثل اینکه شاگردا میرن جدای گروه میزنن. سوالو که مثلا معلم میفرسته، یکی از اون درسخونا که جواب بلده تو اون گروه میفرسته و بچه‌ها همه با هم جوابو برای معلم میفرستن و حتی یه واو هم توش تغییر نمیدن و معلم میفهمه. خب میفهمه این تو یه کوچولو تغییرش بدی، اینکه خنگ نیست که استادت. بریم بعدی. آقا این هارمانه رو تموم کنید تو رو خدا، حداقل آهنگ ایرانی بگید، آهنگ تکست ایرانی بنویسید. بریم بعدی. انگلیسیه؟ فارسی نمیدونم چی میگم. ای بی سی دی بنویس عقب میفتی اینا. من خودت یاد ندارم بچه، بفرستیم تو گرد استاد بچه داغ مهارتو به خدا من گیر کنن. آلی تو هست؟ یه شارتی برای من بفرستیم ببینه گزینه ها چی به چیه. هنگ کردم داغ مهارتو درسونا بیا بالا دلت میگم. تو بکنم لحظه شیرین کرمانی باشه اگه اشتباه نکنم، تو کامنت ها برام بنویسید. وای باز این شروع کرد، باز کجا بدونیم؟ تو فکر کردی ما با هر لحجه 28 استاد آگاهیم؟ کجا یه من؟ A B C D عقب نفتی G M G A یاد فراد ایکس ره میفت. الک جره بچه میبالم میکنم من. بریم بعدی. ما را میشه پیدا کرد الان. M M D سلام، نوشته خوبی وجدی جونم. اوه چیه این وجدی جونم؟ من چه حسبیش بکنم، کجا باید برم؟ وات یه راهنمایی کنید. خوبی وجدی جونم، من دختر خالشم. وای به استاد میگه وجدی جونم. وای انقدر اذیت نکنید این معلماتونو. بریم بعدی. به طور مثال حتی تو مواد شوینده، مواد غذایی مثل پفک، نمیدونم چیپس، سوسیس، کالباس، مواد انرژیزا، نوشابه، آهن، مفرق، آلومینیوم، خریداری. استاد رد داد یه رفت بازه آهن پاره، دم پای کنه، یخچال دلاغه، خریدار. بعضی از آقایون رو دارم میبینم هنوز وایس ها رو گوش نکردن ها، یه سیگه تو تو جا موندن ها، جا موندن ها. من دارم کوتاه کوتاه وایس میذارم که برسید به گوش کردنش. از کلاس عقب میمون، حواست هم به جای دیگه نباشه پسرم، من دارم میبینم حواست باشه. چقدر باحال بودی معلمه، دمش گرم، خیلی معلمه فان و شوخ و باحال بود. خیلی خوبه که آدم استادا با شاگرداشون رفیق باشن، هر از گاهی لابلای درس ها مثلا یه شوخی مزاح این مدلی واسه یه عوض کردن جو کلاسن که روحیه دادن انرژی میگیرن و بیشتر احساس صمیمیت میکنن دانش آموزا. بله دکتر فرشاد سایلنت عضو آموزش. بریم بعدی. او گوشی معلمه زنگ خورد. آخ بله سلام خواستم دارید میاد دارید میاد نخواست زنگ بزنی خواست زنگ بکنم شوهرشون بود. جهنم که داری میای، خب بیا سر کلاسم، چرا زنگ میزنی آخه؟ خودم میخوام برخصم، میگم میخوام بر عروسی که آماده باشم. آه
وای خدا. مثلا که شوهرشون فرمودن که آماده باش دارم میام خونه، میگه انگار میخوام برم عروسی، حالا بیا داری میای دیگه، زنگ چرا میزنی؟ روابط عاشقانه بعد از 5 سال یو اینجوری میشه. مثلا اولش عشقم خیلی دوست دارم، پس کی میای؟ من لباس پوشیده آماده دم در منتظرم، چرا نمیای؟ 5 سال بعد بازی زنگ زد. بریم بعدی. جونی جونم بیا دلت بجونم، شب مهتاب سی تو آواز لیلا فروا. بابا این کیه 161؟ جونی جونو میار جونم بیا دلت آفری، این شد یه چیزی. بهتون میگم آهنگ ایرانی استفاده کنی. چیه؟ های بانه بابانه دیتره چپه. آی خدا، برو بریم بعدی. حالا مشغولم برگه ها رو تحصیل میکنم. با پدیده بسیار جالبی در کلاس شما من مواجه شدم. پدیده بسیار جالب. دو دسته تقسیم میشید، دسته یکی دو نفر درس خون خوب دارید، خب ما بقی متوسطین. درس خوانهای شما افرادی بی‌معرفتن که سوال رو به دوستاشون ندادن، و تایپ متوسط دیگه زیادی با معرفتن، در حدی که مثلا آقای سوران حسار پولادی مثلا برای دوستاش سوالا رو فرستاده، دوستاش دیگه حتی زحمت به خودشون ندادن که مثلا یه چی تغییر که کوف همون رو مستقیم فوروارد کردن. بای همون قضیه که بهتون گفتم، جواب همون رو فوروارد کرده، یعنی کپی پیست نکرده بره توش دوتا کلمه جا به جا کنه بعد بفرسته. یعنی من تحصیل میکنم مثلا فرض کن سینا حبیبی فوروارد از طرف فلانی، فلانی فوروارد از طرف فلانی. خاک بر سرتون برای این درس خوندن، خاک بر سرتون برای این درس خوندنتون. دیگه دارید نهایت سوء استفاده رو میکنید از آنلاین بودن کلاس ها، یعنی واقعا دیگه دهنتون رو ایشالله با حول و قوه الهی سرویس میکنم، اصلا نگران نباشید. دهنتون رو به حول و قوه الهی سرویس میکنم. این معلمم خیلی باحال بود، ایول خیلی خوب بود، ولی به هر حال دمتون گرم، اینم جالب بود، یعنی به هر حال دمتون گرم، اینم جالب بود. بچه ها دمتون گرم، مرسی که این ویدیو رو تماشا کردید، امیدوارم که کلی لذت برده باشید، کلی خندیده باشید. یادتون نره که این ویدیو رو حتما حتما لایک کنید، چنل اگه تا حالا ساب نکردید سابسکرایب کنید، زنگوله بغلش. یادتون نره اینستای منم این بالا میاد، یادتون نره فالو کنید. اگه بازم دوست دارید این سوتیا رو ادامه بدیم حتما توی کامنت ها برام بنویسید، خیلی دوستتون دارم. به امید 500,000 تایی شدن اینستاگراممون و 100,000 تایی شدن یوتیوبمون توی سال 2021 خیلی دوستتون دارم. با ویدیوهای بعدی میبینم تو، فعلا پیس.